سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز. بریم سراغ ادامه بحث مرج و یه مثالی رو من تو اکسل زدم براتون. میخوام همون مثال رو ببریم توی عمل پیاده سازی بکنیم. خب اول بریم این دوتا جدول رو درست بکنیم و بعد ببینیم که مرجش چجوری میشه. خب اینو میبندم توی دیتابیس اگزمپل ما، یعنی 7461 میریم این کار انجام بدیم. خب create table، من اسمشو میذارم tbl target مثلا، یه دونه چی داشت بچه ها؟ یه نیمو، یه دیتو، یه دونم مقدار داشت، درسته؟ خب یه دونه نیم دارم، مثلا 20 میذارم، مثلا 25 هم مهم نیست. خب یه دیت داشتم، یه اماونت. تی دیت اسمشو میذارم که یه ذره فرق بکنه. خب اینو میذارم از نوع دیت. بعد یه اماونت هم داریم، این هم اینتیجری که فاید بکنم و همین. خب این یه جدولمون، این همین جدول رو برای سورس هم درست بکنم. خب که این همینه. خب اینجا توی تیبل هم باید این دوتا اومده باشه، tbl سورس و تارگت. خب حالا ببین مثل دیتا داخلش بزنیم. insert into tbl target خب یه ستون نیم داشتم، یه دی دیت، دی تی دیت، و اینشو باز کنم که اشتباه نگیم، ایدم اماونت درست values. خب من این اکسل مقدار دی بکنم. خب اولی رو میدم علی، دیت رو میدم 2023 01 01، و مقدار رو میدم 100. یه دونه دیگه هم، دو تا دیگه هم باید بدیم. حامد دو هزار بیست و سه صف یک صف سه، اینو بزنم بکنم دو که عین اکسله بشه، و مقدارش هم میدم 200، و حامد 2023 صف یک صف چهار، مقدارم 300. اینو بزنیم بره ببینیم چطور میشه. خب بعد جدول رو ببینیم. اوکی دقیقا این اکسل داره میده. خب حالا همینو من برای سورس هم بدم. اولی علی باشه، همون تاریخ دو، مقدار 101. بعدی حامد برای مقدار 4 303. آخری سارا بود برای 4 و مقدار 100. خب دو تا جدولی کنار هم ببینیم.
این دو تا جدولمونه. خب حالا میخوام بریم مرجش رو بنویسیم، ببینیم چه اتفاقی میفته. دقیقا همین اکسل رو من اینجا پیاده کردم، تو جدول نوشتم، حالا میخوام بریم مرج رو بنویسیم ببینیم این شکلی میشه یا نه. خب من اینو کامل پاک میکنم، بریم سراغ مرج. برای اینکه جدول اصلیمون تغییر نکنه یه بگین و رول بک می نویسم. میام میخوام مرج بکنم داخل جدول چی؟ تارگتم TBL تارگت، اسمشو میذارم تی. خب این تارگتمه. با چه جدولی؟ با استفاده از جدول TBL source از S. گفتم باید چیکار کنیم؟ باید یه ستونای رو مشخص بکنیم به عنوان وچه تشابه. وچه تشابه من اینجا دو تا ستونه، ستون نیمه و ستون تی دیته. پس میگم آن، دقیقا مثل جوین میمونه بچه ها، شما باید یه چیزی مشخص کنیم. میگم توی تارگت نیم برابر باشه با source.name و توی target tdate برابر باشه source tdate. این دوتا باید یکسان باشن. حالا میریم شرط ها رو می نویسیم. میگم اگر match شدن، یعنی ستونی که تو تارگت بود، ردیفی که تو تارگت بود تو سورس هم بود، در اون صورت اگه مت شده بودن ردیف رو آپدیتش بکن. چجوری؟ مقدار جدید برابر باشه با مقدار تارگتم به اضافه سورسم، یعنی دوتا مقدار رو با هم جمع کن. خب اگه مچ شده، اگر مچ نشده بودن، بای تارگت، اون وقت not match in target، یعنی تو target هیچ چیزی براش وجود نداشت، در این صورت چیکار کنم؟ باید insert بکنه. در این صورت تو این حالت میگیم insert بکن چی رو insert بکن؟ name tdate و amount. values میشه از سورس بعد بیاد دیگه، درسته؟ میشه s.name. این همون سارو است، یعنی دقیقا دارم چیکار میکنم؟ میگم که این ساروه چون تو تارگت وجود نداره باید اینجا insert بشه. s.tdate و s.amount. خب این تا اینجا پس این شد کلیت داستان. یه حالت دیگه هم داشتیم که اونو فعلا نمی نویسم، همینو بریم انجام بدیم ببینیم خروجی چی میشه. اوکی شد. فقط طبیعتا جدول اصلی من تغییر نمی کنه چون رول بک میکنم. خب ولی انجام شد، مشکلی نداره. اصلا بریم ببینیم چه اشکال داره. حالا نه حتی دیتا هستیم تغییر میکنم دیگه، تایش اینه. بریم ببینیم چی میشه. خب بریم برای ستون تارگیتمون رو ببینیم. بریم چجوری شده. نکنه این آپدیت شده، اینم آپدیت شده، اینم اینسرت شده. خیلی عالی. پس اون چیزی که میخواستم انجام شد.
این هم یه مثال، دقیقا همون توضیحاتی که من جلسه قبل بهتون داده بودم رو عینا پیاده سازی کردیم و همین چیزی که میخواستم رو دیدم، یعنی دقیقا همین مقادیر رو دیدم. خب بریم بیان جلسه بعدی هم یه مقدار راجع به مرج صحبت بکنیم، یه کوچولو میخوایم چیز میز اضافه کنیم بهش، حالا اون چیزی که تو این داکیومنته بود و راجع به صحبت نکردیم. فعلا خلاص.